یک صلوات بگم. خب برادران، مختصراً مطالبی که میشه اختیار کردم و انتخاب کردم موضوعی مهم این که حالات معاشره چی عسکریه را مد نظر بگیرید و چی پاکستان مخصوصاً کویچه که مردم از ما زندگی مونه. این وقت که مردم از ما که مسائل اجتماعی را نگاه مونم و ارتباط است که جوانها که فیملی و خصوصاً در سوشل میدیا اخبارات را انسان می‌گرنه و میخوانه مختلف کرایسیس و مشکلات خانوادگی اجتماعی و حتی سیاسی مردم مسائل پیچیده و مشکلات روبرو است. لذا هر کس طبق نظرات و طبق درد در من کوشش کنند بعضی از مختلف اینگلز و مختلف دایرکشن مسائل جامعه اسپورت پورا مسائل سوسایتی اسپورت پورا حل کنند و پرابلمز که روبرو هستیم حل کنند. لذا آدم باید توخ کنه معاشره انسان چی چیز نیاز داره برای مشکلی که روبرو هسته و رای حل چیه پرابلم که نو میدنی از او کچی مدد بگیری حل بگیری و مسئله خو حل کنی. بچه گوش کم نزنده خب اینجا آرام کنم گوش خب دیگه فهم کنم کسی بچه های پردیج نزدیک میره نه خب شیاری برن گوش منه. لذا عزیزانی من مسئله‌ای که ما امروز انتخاب کردم کم نظر من که مهم معلوم شد در وسط چی مسائل های را میخواهیم بیان کنم مسائل روز را که مردم از ما خصوصا جوانها گرفتار هستند حتی تچ کنم مسائل را مسائل خانوادگی را و مسئله فیملی کرایسیس که چلیده رهیه و مسئله خودکشی یا عام شده رهیه جنگ و جدل مابین زن شوهر شده رهیه رای حل چی یک سایکولوژیست چی را حل داره یک روانشناس چی را حل داره یک سوسیولوژی که علم سوسیولوژی خانجه جامعه خان هستند اونها چی رای علاج دارن هر کدام از خود یک نقطه نگاه داره و باید برای مشکلات جامعه و مردم مشکلات خود کست باید حل کنه. یک صلوات بخیر محمد و آل خواهران انشاءالله مادران کوشش کنیم که بچه ها خاموش شونه و پیام فقط برای برادران نباشه برای شما هسته چون که اهمترین مسئله اجتماعی از مربوط به زنهای و خواهرای و مادرای و مسئله که خانوادگی که منی مردم از ما زیاد شده رهیه زنها بسیار اهم رول ادا مونه داره چی درباره بدبختی فیملی و چی فیملی را خوشبخت کنه. لذا امیدوارم که خاموشی اختیار نشم که خبرم خاموش هم نمیشم. لذا ما میخواهیم مختصر در خدمت شما عرض کنم مسئله نهضت توجه که نزن توجه مردم که ما ایله بیدیم اگر جایز ما در آقای کافی مبوده ایگاه مردمان شیم میشنوید و حتی سلام رام که میمد به احترامی مجلس است همو جایی که مالی فوراً منجی بشی از دجای بشی مجلس را کسی اصراف نکن و شما هم کوشش کنید که یک نفر امات رزیدنت کنه ما در قرار بیرو شو طرف از مکنیم بعضی بعد میگه کم دیر شد پس بگی مولانا مولا صاحب دیر کد وقت مزایق کد مصطفی کار رهی چطور قیاشی صحیح خب یک صلوات دیگه بخوان محمد اللهم صل علی مسئله بسیار مهم است زانی من برادران من. لذا ما میخواهیم از کمک بگیریم از نهضت عاشورا و جنبه نهضت عاشورا و تربیت دینی که امروز در خدمت شما عزیزان و سروران عزیز چند نکته درباره نهضت عاشورا
و تربیت دینی که ارتباط بسیار دمناک‌هنگی قرار دارد ما بین شکلش یک ارتباط داره مضبوط و مستحکم ارتباط داره نهضت عاشورا و تربیت دینیه ما در مختلف چی در کویچه بگر چی در امین چی در مختلف جاها عزیزانی من برادرانی من خواهرای عزیز همیشه ما نقطه‌ای که برش بسیار زور دادم و مرکوز کردم اون نقطه را محوریت و تقاریر خود قرار دادم اویه که جامعه ازمو معاشره ازمو سوسایتی ازمو خصوصا در اسکیلی که عزیزان برادران شما زندگی منین به شدت نیاز دارین تربیت دینی به شدت نیاز دارین شما به یک معنویت و نه فقط به عنوان ازی که ما چون مذهبی هستیم یا دخانه یک شیعه پیدا شدیم دخانه یک کسی پیدا شدیم که اهل بیت علیهم السلام را قبول داره و ما باید شیعه باشیم نه زنی من حقیقتا بالکل در چیلنج و واضح الفاظ میگم که جامعه از ما نیاز به تربیت دینی داره ضعف معنویت اگر در یک جامعه در یک اجتماع معنویت نباشه اگر در یک اجتماع دعا گریه و زاری و تضرع نباشه خصوص خلاصه میگم اگر در یک معاشره اما مرکزیتی که پروردگار عالم قرار میگیره اگر اون نباشه زن من این روز ما جامعه اسپورت کو از نگاه اهل بیت علیهم السلام ما میتونی ایره نشاندهی کنی که جامعه ازمو معاشره ازمو سوسایتی ازمو که در این پیچیدگی های فیملی کرایت مسائل که وایلنس است گرفتار شده مسائل حتی در مسئله سیاسی حتی در مسئله فرهنگی و اجتماعی و دیگر مسائل ها زنی من حتی ایران گفته می‌داریم که اهل بیت علیهم السلام فرامین در مسئله اقتصاد انسان هم ربط داره فرامینی از این بزرگوارها و جنبه های مختلفی الحمدلله در حوزه علمی قوم در مختلف جنبه های زندگی انسان ها از مختلف جنبه ها زاویه ها کتاب ها مقاله ها درس ها داده میشه که امروز نیاز معاشره از شما باید علم خود بگیره و علما و خطبا باید در این معاشره تزریق کنه شده و الا امروز اگر ما شما تربیت دینی و معنویتی که اسلام گفته مکتب تشیع گفته من جامعه خود اپلای نکردیم لاگو نکردیم و از معنویت خود دور کردیم از مذهب خود دور کردیم از عقیده خود دور کردیم عقیده به خداوند متعال مشکلاتی که امروز در نظر بنده حقیر که مردمی از ما مبتلا هست و میگنی که یک جوانی گل که امروز یا دیروز در دمنی تقریبا ببخشید دمنی امزی یک ماه دو ماه که آمار امده و اطلاق امده فقط در اندارو جزارتون ابدت کسته که سیسی خودکشی شده و او هم تقریبا از 14 سال بگر تا 35 سال عمرشی که از ما اطلاق داریم ما خبرت ممکنه کمتر باشه یا بیشتر باشه خودکشی و اسبابشی علت چی زیاد است خودکشی و از این مسائل هایی که در منی جوانها رجحان امده چی در کویچه بگر و چی در اینجی بگر که خصوصا اینجی دیگر مسائل زن و شوهر که شروع شده و اطلاعات که دزمون میرسه و شکایات که دزمون میرسه زانیمن میگران کننده و از خواهرها خصوصا ما گزارش منم از مادرها خصوصا گزارش منم بالخصوص ما از مادرها گزارش منم که مواظب باشید از اطرافیای کو از سهلیای کو از ساتیای کو از فرندز کو که نشن شما را گمراه کنه در مسائل های سیالداری و در مسائل های بعضی قانون هایی که در اینجا وضع شده و از اینها شما را غلط گایید کنه و شما را زبان خانه شما را تباه و برباد کنه و بعضی از خواهران که از ما تماس گرفته و شیمانن به خاطر کی به خاطر فلان زن فلان ساتیشی که در پارچی ها شرکت منن در سالگره ها شرکت منن شوهرهای خودی جدا شدن که چه زندگی را ختم کردن و امروز در مشکلات بغیر سرپرست مرد در آن زندگی منزدان من در نظر از ما این مسائل هایی که لیشیشی که در بین زن ها و مرد ها گرفتار شده و همین در گفتم که خودکشی
در عام شده جوانها بیراروی اختیار مونه در نظر از ما رای هر چیه رای هر چیه که تربیت دینی نیه زانی من پروردگار عالم را از خانه قبور کده میشتیم خداوند متعال را از خانه قبور کده اشتیم فرامین اهل بیت علیه السلام را از خانه قبور کده اشتیم لذا باید درست بکنیم که عاشورا چی درس میده ما شما را که چی تأثیرات مثبت اثرات مثبت منی زندگی انسان میتونه بلکه یقینا میتونه که بندازه انسان بررسی کنه تو منه که نزدیک عاشورا هم از جهت فلسفی میگردین از جهت سیاسی میگردین از جهت فرهنگی میگردین از جهت خانوادگی میگردین به طور قطع و به طور روشن نقش بی سزایی داره عاشورا و نزدیک عاشورا عزیزان من باید عاشورا تربیت نکات تربیتیشی اما تربیت دینیشی او باید برای مردم واضح شونه یک صلوات بخوان محمد و آل محمد لذا تربیت دینی میتونه انسان در مختلف ابعاد مختلف زندگی از خود کو ایرا پیاده کنه اما ساختار که تربیت دینی واقعا عجیبه خود تربیت دینی قدر اهمیت داره که روابط ها را ما بین شما خط نشون میده یک خط معین مونه و واضح راه مستقیم برای شما نشون میده و خود تربیت دینی را در هر سیره اهل بیت علیه السلام سیره خود رسول گرامی اسلام سیره امام علی علیه السلام و دیگر امام ها و مخصوصا در عاشورا این تربیت دینی خود زیادتر نشون میده و این تربیت دینی باید که از نزدیک عاشورا ما شما میدونی بگی باید عزیزان من باید زیاد برایش زور داشتن و باید شما بیست در مسئله عاشورا توجه که نظام کم تاریخ هم بگم در مسئله عاشورا در زمان ابا عبدالله علیه السلام دو گروه از مسلمان ها زندگی میکرد دو گروه از مسلمان ها زندگی میکرد یعنی چون که در حادثه عاشورا هم مومن گرمی در سرزمین کربلا کرد که فوج اشقیا روی بروی ابا عبدالله علیه السلام قرار گرفته بود و به ظاهر چی بود؟ مسلمان بودن به ظاهر نماز میخواندن به ظاهر روزه میگرفتن لذا ابا عبدالله علیه السلام را که روبرویش بود دو گروه بود یک گروه به ظاهر مسلمان که خدای نخواسته نشده که ما شما هم به ظاهر مسلمان باشیم اگر به ظاهر مسلمان بودیم اگر بیشو در خدمت عزیزان گفتم اگر کارهای ما منی کارهای مو ریاکاری بود منی کارهای مو شهرت طلبی بود اگر منی کارهای مو نام و نمود بود بدانیم که منی مو غری امو میلگی نفاق وجود داره میلگی نفاق و منافقت ما بین از شما وجود داره در اون زمانه من میتر بود ازانی من یک گروه به ظاهر مسلمان یک گروه به حقیقتا مؤمن و مؤمن راستی مؤمن که واقعا میتونی برشی که امام حسین علیه السلام درباره عظیم مؤمنین عجیب واقعا که در جنگ بدر امام حسین علیه السلام درباره جنگ بدر مگر که جنگ بدر خبر هستیم که در جنگ بدر مسلمان ها بسیار تعداد چه قلیل بود کم بود در مقابل بعضی از کفار مشرکین مکه لیکن چنان جهاد کردن چنان ایمان خود نشون دادن چنان امو مستحکم بودن خود در راه استحکام بودن خود در راه مستقیم نشون دادن که واقعا دمنی آیات قرآنی برای ازنا فضیلت ازنا بیان میشه لیکن ابا عبدالله علیه السلام مایم او یاران را او دوستان را که رسول اکرم در جنگ بدر نصیب شد مرا از او در بیشتر و خوبتر و با وفاتر من از اونا ملاو شد عجیب واقعا در جنگ بدر مسلمان ها بسیار جانانه جهاد کردن بسیار جانانه دفاع کردن از عقاید خو از مذهب خو از عقیده خو از دین خو لیکن ابا عبدالله علیه السلام ما در روز عاشورا مگه شب عاشور مگه که مرا یارانی نصیب شده که او یاران را حتی جد مرا نصیب نشده
لذا به ظاهر امام حسین در زمان چی دو گروه از مسلمانان بود. ما شما این روز از من توجه کنید. ما شما باید بکنید که ما در کدام گروه قرار داریم. در گروهی قرار داریم که به ظاهر مسلمان هستیم و ظاهرا اسلام را قبول کردیم و کارهای درونی و پلید پس پر از نفاق، پر از فساد، پر از شهرت طلبی، پر از منیت. امروز منیت از زنی من، امروز من است که ما شما ها و مردمی از ما چه در افغانستان بگر چه در کویچه بگر ما شما اتحاد نداریم. منیت های اگر از منیت ها ما برشونیم، از من ما برشونیم، از زنی من از من ما دماغ تبدیل شدیم، یک گروه مسائل های ما حل میشه. بسیاری از مواقع منیت های شخصی، کینه های شخصی، ذاتیات مشکلات شخصی از ما اثرات رو نشون میده. منی یک اجتماع، منی یک گروه نشون میده، منی کارهای خیر نشون میده. چرا ما باید کارهای شخصی خو، کینه های شخصی خو، مشکلات شخصی خو را باید منی یک اجتماع بروز بیدم و او را ابلای کنم؟ چرا زنی من باید ما شما مواظب باشیم. لذا واقعا امام مایا در او زمان مایا توضیح میده امو انوایرمنتی او زمان را، فضای او زمان را توجه کنیستن. مگه الناس عبید الدنیا. عجیبه که امام مایا مگه مردم بنده دنیا شده. لعب و الدین لعب على السنتهم. دین بر زبانهای زنا فقط است. مردم ها بنده دنیا شده، دین فقط لقطه زبانی شده زن من. و امروز ما میگیم چون دین منی دل ما رسوخ نکده و منی وجود ما رسوخ نکده، اثر نندخته، پید نماده منی دل ما امروز ما مشکلات را میگیم. فاذا محس بالبلاء هل الدیانون. زمانی که مشکلات مایا، زمانی که آزمایش مایا، زمانی که امتحان مایا، زمانی که امتحان هم مختلف ہے. یک امتحان مایا امتحان اجتماعی، یک امتحان شخصی. یک ممکنه یک شخص ویزیش مثلا مشکل باید برایش ویزا مشکل شده، از خاطر ترس ویزی خو مایا من دین رخنه ایجاد کنه، برای دین یک مشکل ایجاد کنه و برای کارهای دین، برای اجتماعهای مذهبی، عقایدهای مذهبی را مورد تمسخر کیسا قرار میده. عزیزان من چرا به خاطر مفادات شخصی خو ویزی ما خراب نشنه مرا دنیا استرالیا بور نکنه. امام درم فاذا محس بالبلاء. بلا آزمایش نه بلایی یکو جن باید بگرشه نه. فاذا محس بالبلاء اگر مورد آزمایش قرار گرفت، مورد امتحان قرار گرفت، محس بالبلاء قل الدیانون. دیانون جمع دین دارای، دیندارها کم است و خود پر آهسته آهسته نشون میده. و خصوصا توجه کنید به افرادی که کم یک دو کتاب خوانده باشه، یک دو کتاب خوانده باشه، چای در هر فیلدی باشه و ویلای دیگه فلسفه زمان جور میشه و مسائل های را مای تحلیل مونه، تجزیه مونه که اصلا آدم عقلی عقلهای انسان حیران مونه. یعنی چی رسانی من؟ یعنی چی؟ کد عقاید مردم، کدی آزادی مردم، کدی کارهای اجتماع رخنه درو کسی مندزی. یعنی چی؟ یعنی چی؟ و بینا را ما اشارتان درو مگم سباش و کم واضح مگم. لذا امام حسین میگه الناس عبید الدنیا والدین لیق على السنتهم فاذا محس بالبلاء قل الدیانون. امام علی مقام در اون زمان دید حالات را و امو مردم را وقتی که از مدینه رئیس شد و شنیدن این حدیث بزرگوار را، حدیث عزیز امام علی مقام را که چی گفت براق محمد حنفیه را؟ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی. لفظ اصلاح را استعمال کرد. یعنی معلوم میشه که امام وقت لفظ اصلاح را در استعمال منه فساد در من معاشره، من جامعه بسیار زیاد شده و حالت تقریبا جایی قرار گرفته
گرفته، در لب بهی پرتگاه قرار گرفته که امام در آماینگا. ما باید خروج کنم برای ازی که امت جد خور که در فساد گرفتار شده، در مشکلات گرفتار شده و راه اصلاح را، راه مستقیم را ایراد در زمان من ما باید خروج کنم. اريد ان امر بالمعروف وانهى عن المنکر. میخوایم ما قیام کنم برای ازی که امر بالمعروف کنم. کدامی مضمون شما امر بالمعروف کنیم از زمان من؟ امر بالمعروف به معنی ازی نه که هر کس باید بره منبر بشنوه مانند از ما باید بگو چند کلمه بگم. نه زمان من نوحخانه امر بالمعروف است، نوحکی میخوانن امر بالمعروف. زحمت کی میکشن اونایی که مجالس را انعقاد مونه امر بالمعروف، وقت میده امر بالمعروف. حتی اگر آواز زمایک را نستونه امر بالمعروف. امر بالمعروف از خود مصادیق بسیار زیاد داره. لذا ارزیابی امام علی مقام در او زمانی بود که معاشره در فساد مبتلا شده. انحرافات به قدر زیاد بود، اوضاع چنان نابسامان بود، حالتها بسیار خراب بود که نیاز داشت احساس کرد امام که آلی ما دیگه صلح باید نکنم از زمان من. صلح باید ناکارآمد در این زمان. ما باید یزید را از تخت باید یک طرف کنشی را. لذا امام عملا از زمان من عملا یعنی یک نکته تربیتی عاشورا میه که امام عملا وارد میدان شد. دیده بعضی از مجموع قطعایی که میزنیم بسیار کلان گواه میزنیم. ما ای کار رمونم، ما او کار رمونم، ما دردمندی قوم هستم، ما دردمندی اجتماع هستم، ما دردمندی مردم هستم، لیکن دمری میدان عمل ما یجره در دوربین پیدا نمیتنشی. یعنی دوربین پیدا نمیتنیم. عاشورا نکته تربیتی چی بود از زمان من که در میدان عمل بیا در میدان عمل خود کنی شو بیدی. غیر نظر که استفاده بیک سلوات بخن محمد والد تربیت دینی دو جنبه داره یا دو راه داره یا دو شاخ داره. توجه کی نظامی من؟ یک ایجابی یک سلبی. ایجابی یعنی چی؟ زبان فارسی میگه ایجاب یعنی کارهای عملی را که خداوند متعال گفته احساس وظیفه کده باید وارد عمل شونه، وارد میدان شونه. مثلا در مجلس از مو الحمدلله بعد ما ایرا توقع نداشتیم که امشاوی قسم آیان چونکه اکثر مردم گرفتار کار و زندگیه. شما که امدین این موقع عمل ایجابی یعنی شما شریک شدین در کار خیر، در کار یک اجتماع که باید سیاهی مجلس عبدالله علیه السلام جور شید و مجلس کامیاب کنید. این موقع میدانی عمل ایجابی هر کار مثبتی که دین مقدس اسلام گفته اگر انسان عملا انجام میده و وظیفه خود ادا کنه اونم به طور شایسته، به طور بسیار احسن کمپلیت باید انجام بده. این را ایجابی میگه. در انجام وظایف دینی خود سهلانگیزی سهلانگاری نکنه، سستی کسته نکنه، پایبند است. زنی که نسبت به شوهر خود که باید حقوق را رعایت کنه عملا از زنی من. اگر زن عملا حقوق شوهر خود رعایت کنه این رو میگه عمل ایجابی. و در سرزمین کربلا مو این چیز را زیاد رو می‌کرنی که عملا افراد شهید کربلا و اهل و عیال چی امادن خود عملا نشون دادن و عملا خود قربان کردن. به قول یزو عالم بزرگوار واقعا چقدر خوب گفت یزید بی‌وقوفی کرد. اگر یزید حضرت زینب سلام علیها بعد از حادثه عاشورا واپس رهی مکد مدینه شاید این روز این پیام عبدالله علیه السلام که این جهانی شد که در 40 روز مونی کرنی 4 کروڑ 5 کروڑ آدم ماین و طاقت خورا قدرت خورا محبت خورا اجتماع خورا اتحاد خورا نشون میده به خاطر پیام حضرت زینب کبرا سلام علیها بود. اگر یزید واقعا مفهمید مسیرت میداشت
نمكن نكار بزينب رأيو كد مدينة واپس بعد حادثة عاشورا लेकिन اشتباه كد أورچرا دوست کوچه بعد از حادثه عاشورا 11 محرم کی این سرار برد تقریبا 200 یا 236 کوچه به کوچه خاندان را بردن و این یک مناسب فرصت بود برای حضرت امام سجاد علیه السلام و برای ام کلثوم و برای از این اسیرا که در اون مشکلات آمد وظیفه عملی خورا نشودت و عمل کردن زانیمن امروز اثرات چی ما میگردیم اثرات چی عجیبه که دشمن اونایی که دشمن اونایی که عیساییان اونایی که یهودیان ما در اربعین ابا عبدالله علیه السلام کچ ما مشاهده کردیم که مایا در این خاندان خصوصا در کربلا که سر و تسلیم و خم در دربار ابا عبدالله علیه السلام اینها تمام برکات پیام حضرت زینب کبرا بود. خواهر عزیز اگر شما در مسائل اجتماعی در مسائل دینی پیش نیستین حداقل که وظیفه عملی شما باید انجام بدین در عملا انجام بدین گویا که خانه خود از تباهی و بربادی بچاو کنید خانه خود از این مشکلاتی که در این ملک ها عمدین و چند قانون را خبر شدین 0 را خبر مشین 3 را خبر مشین بیچاره شوهر یا قدرت رسا یک کهو قبل گابر پولیس تو کوئی کو خانه بازم بھی پاش و کوشش کو ای خواهر عزیز ای مادر عزیز که در آغاز گفتم نباید کبھی بازی از خواهرای دیگر نباید کبھی بازی از زنهای دیگر بایی و خانه خود خراب کنی به خاطر یک کالا به خاطر یک چند طلا و جواهر و به خاطر یک مشتری و به خاطر اینکه پارتی تو 4 دره کیک است که خانه از 5 دره کیک نشد به خاطر بسیار ناچیز چیزها تو بای خانه خود از بین ببری انسان خانواده در نظر اسلام حتی در نظر روانشناسه ها در برای سلامت روحی و جسمی و روانی از خود تو ای خواهر عزیز مادر عزیز این بسیار مهمه که تو خانه خود سالم بیاری اولاد تو خود اولاد داره تو اولاد یک نعمت خیلی خود زندگی خود از وطن آمدی از افغانستان آمدی از کویتا آمدی در اونجی شاید یک قطره دوغ میلاو شد نان میلاو شد از مشکلی گردهای ما خوش بودن امروز هم دین گردهای ما گرم شده نانم که چرب بخوری گوشتم که ارزانه هر چیزی در پیلاو میدنی که بخوری خوب بخور دیگه استفاده بچه خانه خود بامونی برای یک پرده برای از اینکه ما خانه بچه را برای گاڑی نگیریم نو گاڑی باید ارسال بگره نو باید قالین بگره باید شوی رو باید در قبضه خود باید داشته باشی یعنی چی؟ آیا این خوب بود که امروز در همین زمان من یک زمانی ما در خدمت همین مردمی شما گفته بودم در همین لحظه در همین وقت در حالی هم در من بامیان افرادهای همزی قومی شما در من غارها زندگی منه در این تکنولوژی دور در همزی تکنولوژی دور که انسان تعجب منه که چطور باشه در بعضی جایا در افغانستان در بعضی جاهایشی مردم من غار زندگی کنه خوشی که تو را بوده من غارها دوباره زندگی کنی عزیزم که انشاءالله کمک کنید چی از جعفری یک مسئله هم دارن که تو چی نه مشکلات اونا شاه حضرت شاهش خوش شده آو نداره لزانی من آو نداره اونا از اونجا این گفته عزیزی برادرم گفته که در جعفری آو خوش شده و ما در این مشکلات گرفتار هستیم کمک کنیم حالی ما هم ده از او ملکه ها از او در بدریا و خاک بسریا هم دیم یک قدر گرده مال چرب شده دیگر باید نام ربیس شمنه خوری بندازیم نشمنه دستبین ربیس کنیم الله اکبر کدام عقل من کدام یک عاقل قوم امیر منظور قبول منه که اینقدر اسراف و اینقدر فضول خرچیا ما شما گرفتار هستیم گوشت ها را بوجای گوشت که در کویتا یا دیگه جای شاید برای یک پولی گوشت جمع شونه مشتری شونه اینجا شما ها چی میگردن در ازاداری ها حتی دمری نظره ها حتی دمری مهمانی ها نارا ربون شما ربیش کنید عزیزانی من و خواهر عزیز طلا در خدمت عزیزان گفتم طلا ما مردم عسکریه را دیدم احقیقا شاید از بعضی پرسان کدام این مردم عسکریه خودشی باشنده اصلیشی نسبت به طلا و قدر که ما و شما ها اینترست داریم دلچسپی داریم اینا ندارن طلا را کی اهمیت چی بال برد همین انسان ها
هوا و هوس چی تلار قیمت چی بال بود در حال که تلاو یک آهن شاید چندانی فرق نکنه بعضی از من شنیدم در یوروپی مالیکا حتی در استرالیا ازدهان را خوشنمای جور منن امور دکردن خوزون منن از اون چی میشه که توی اطلاع نداشته باشی یک نفر بود در خانهش مرفتی وقتی در خانهش مرفتی زن بود دیگر تازه تازه 4 دن 5 دن چوری دیده بود چوری دیلاره 6 دن 7 دن ره گپ کی میزد دیگالی چی بگردم دیگر میزد من ایران کی دارم دمسا کی کڑن کلون چند استعفی شور میدم بابا من دارم توجه دیرام که تیما 6 دن چوری دم گپم کی میزد زن بود حجاب ختم کرده بود چادر کو دیده پسی گوشت میره که تاکی بالیایش را و گوشوارهایش مابین کرد مرزمت چی لذا ای بظاهر چیزهای ظالمان خواهرها خصوصا تاکه هوا و هوس تاکه برای دین که شما خواهرها شما مادرها میخواهی که بیا کمک کو ولاغا کمک کنیم برای یک جامعه که بیا کمک کو ولاغا کمک کنیم برای مردم افغانستان که برادر عزیز مجھے تشریف داره که چای از نا خوش شده آو نداره ظالمان آو نداره بیا بی کمک کو ولاغا کمک کنیم برای شهدایی که عزیزان که زحمت میشه شهدا ویلفیر والا که زحمت میشن برای ظلم که کمک کنیم کمک نمیشه بعض از والنتیرز مگمون و شهدا فاوندیشن ویلفیر والا که در خانه های که مهینه بعد موری هم صندوقات دیده $1 جمع شده در پورا ماه $2 جمع شده لیکن در یک پارتی یک برده تقریبا $200-300 کس در آو میدیم لذا عاشورا یعنی التزام عملی لا بفریاد نزدی بزنی من ما اسٹیٹ صاف سیدھا فل ڈائریکٹ درو بگم حسین منی اگر عملی طور پر ما حسین میخواهیم کنم از عمل باید بشویدم عزیزانی من برادرانی من خواهر عزیز اگر برادری عزیز خواهر عزیز خصوصا مادران ادهی ملکام که آلی بیما چونکه از بارم دم بازی در استرالیا دم بیالی که کالای کف ما باید بخش یعنی چی؟ یعنی ما باید جنگی و ازو لباسایی تنگ ما باید بخشم تا ماره گو کس کس ده خوب بگه نه بابا خوب نم در استرالیا ما همه قصد دمتی آف دفت رفتم دو همه قصد متوجه شدم امیر غریبی که منشی فرق نیه تون گاڑی داره ڈی سی صاحب هم گاڑی داشته باشه ولی که گلان پیسه داره او هم گاڑی داره یک غریبی که کار هنر او هم گاڑی داره عملا عزیزانی من زن شوهر البته یک زنها بود از او طرف شوهرها هم باید یک خواهری که همیشه تلفن میکرد گریه بکرد نباید چپتنیش را فورا نباید بزنی زنها را بعضی زنها هست از اون جمده سیاهخانهشی چون که با ادب بوده اونها مذهبی بودن نمیخواه که فساد باشنه بس شوهر عزیز برادر عزیز تو هم نباید بزنی فورا مشکلی کنی چیره یا بس بازی رو تا قتل برسنده یک صلوات دیگه بگم محمد اللهم صل علی محمد تربیت دینی و همسینیزت عاشورا کی مومگی واقعا به صورت عینی انسان مشاهده منه که نقش عاشورا حتی در کمکدوی جرم و جرایم بسیار زیاده بزمانی دی خودی بعض از ممالک اقرار کرده که در ایام مبارک ماه مبارک رمضان جرم کم میشه فساد کم میشه به خاطر چی به خاطر روزه به خاطر معنویات ماه مبارک رمضان لذا اگر نطق کنی او نقطه تربیتی را عاشورا منی وجود خو اپلای کنی به وجود بیریم مومدنیم زندگی خو را نجات بدیم و خصوصا چون تربیت دینی عاشورا ای ظالمان تربیت دینیه که انسانی زندگی را با مقصد کنه توجه کن انسانی زندگی را با مقصد کنه با هدف کنه مگر تو زندگی تو پوچ نیه تو زندگی تو اینیه که 20 سال 30 سال 40 سال 70 سال تو زندگی کردی از بعد میگه او زندگی اسم پوچ بود معنی از دکتر که در ژاپن سرجن بسیار کران سرجن زحمت کشید 20 سال 30 سال دکتر شد پزشک شد از بعد وقتی اولنا آپریشن چی شد اما کدروده و خون مریض لگیا شد چیرپاک کد چیره پارک بدن چیره مریض را نجات داد اما دخانه سوچ کد فکر کد که بابا ما 40 سال 50 سال زحمت کشیدم این زندگی از باید داریم
मरीज़ की तमाम खून तमाम रोदा और तमामी मसाइल हाय गंदगी जिसम से माबिन करनुम लिजा ज़िंदगी रा पूछ दीत ज़िंदगी रा खाली दीत व राफ़ कुरा खुदकुशी करत इमरो जवान हाय इसमो از ناامیدی و از مشکلاتی که گرفتار بشه و زندگیش یک زندگی پوچ خیال من زندگی کنه و از او بعد مایا خودکشی کسته دست کسته میندازه یک سلام بکنم اللهم صل علی محمد و آل محمد زندگی با هدف باشه زمین زندگی با مقصد باشه زندگی اسلام و خودی امام بلال رضی الله عنه خودیم زندگی ما زندگی با مقصد را مشاهده کنیم زندگی برش پوچنیه پوچگرایی نیه زندگی برش اینه که یک هدف نداشته باشه هر شهید کربلا هر فردی در سرزمین کربلا که موجود بود و تا رفتن در کوچه های شام و کوفه و شام و عباس که آمدن هر کدام چیز رو یک مقصد داشتن کلانترین مقصد چی بود که تقربی پروردگار عالم حاصل کنه کلانترین هدف چی بود که ما در مقامی که خداوند متعال معین کرده برای انسان ها اون چی بیرسیم لذا با هدف یکی از نکات تربیتی که انشاءالله یک وقت دیگر در خدمت عزیزان میگم بعد یک نکته تربیتی کربلا الگو یعنی یک آیجت رو میگه از عاشورا تو خیلی که ابا بلال علیه السلام چیکار کرد هلال دمنه سرزمین کربلا چیکار کرد جوب چیکار کرد قیس چیکار کرد مسلم ابن عقیل چیکار کرد از اینا باید الگو بگیریم اینا آیجل اینا رو میتونیم جور کنیم نه یک آیجل مایکل جکسن جور کنیم بوری مایکل جکسن جور کنیم نه یک سینگر یک دانسر یا یک سپورتسمن را بوری ور آیجل کو جور کنیم که عجیب ملای خود که عجیب کرد من باید فلان کسته کنم کابوت بعضی آقا کویتا بود ملکه ترنم او بیچاره پیر شد فوق دادی منگانه میخوان او راب انگلند روی خود استری کرد نه استری کی در میده استری یعنی مطلب همون جویای کو ختم کرد او چیکار کرد وقت ختم کرد ولی او گوشت ختم نمود او گوشت رو اون دای گردنش بس به خاطر که معلوم نشه ये गिर से पटा मिला था मुताबिक की साड़ी मुताबिक की कालाई को बस का मुकस क्यों मालूम नहीं आज जो उल्गू गिरफ्तार बाजी ऐसी अफराधा मर्द पाकिस्तान गर्दन को पटा बसा कर मानी दिशा यानी चितू पटा तो उसकी गिरफ्ती वो बेचारा मजबूर और बसा कर गोश्तार पूछ करना मौसमो उल्गुआर कुजा मिग्रिम केतु जोर मेरे कुछ मेरी ची अक्सर $80-200 भरे ये कारी बेहदफ के तू जो कर जाना अजीज उल्गू इसमो आइडियली शिमो जवाना अली अकबर अलैहिस्सलाम बशर उल्गू ये अशिमो जवाना शाहजादा कासिम बायत बशर उल्गू शिमो जवाना बनी हाशिम बशर दस्तर जमीनी करबला आइडियल उनहार जो कनिन ना आइडियल एक सिंगल बेहिजाब बेदीन कि असल در نظر اسلام در نظر عرفا در نظر اهل بیت علیهم السلام او یک حیوان است از ایمان کمتر نیه او ما باید جور کنیم موهای خوگیان هم نوکت ما باید برم $50 برای نایی صاحب بگم که موی مرتبه میتونم جور یعنی چی؟ بعضی که موی خود جور نما مذاق مون گلدانی کشت دیدیم و همین داره دیگه بعض نمیبار بعض مار گفتنه میتونم عجیب از اینها جور منن عجیب کالا هم موبشن یک سلوات دیگه بخوان محمد اللهم صل علی محمد و آل محمد و آخرین نکته‌ای که بسیار ضروریه این رو ما بسیار مختصر فقط اشاره میدم که برای اسم شماها که او رو در 25 ماه محرم اشاره دادم عاشورا این تحمل بر مصائب بر مشکلات عاشورا پر از درد عظیم بود که صبر و تحمل کردن البته صبر و تحمل نه اینکه ما بریم صبر و تحمل صبر استاییم یک مشکل ما که چیز صبر کنم مثلا شما مثال ملموس وقتی انسان می‌بینه که سب شیگور درد ماست گرده انسان که است درد کرد گرده انسان درد کرد خب دیگه چیکار کنه انسان
تعاملیه که او درد شوق اسور ما تک محسوس کردم دیست کنم یا نه ما باید دکتر باید اورم امبولانس باید میکنم باید دریم پور بزنم نه این ما باید صبر استقامت نشویدی یعنی مشکلی که ما برای رای حل چیز حلال باید نه اینکه باید منزوی شو و در خانه تنها از دوستان کرد از رشته‌داران کرد حال یک مشکل رید فهمده و خواهر عزیز جوان عزیز حال برید مشکل هم دیگر راه ندیدی اما دی خود را دیست در خودکشی انداختی جوانها که خودکشی رو انشاءالله دمی 2 روز 3 روز مو ویدیو جور بریم چونکه زیاد مردم گفته با کمک برادر آقای عرفان که درباره عوامل خودکشی چیه راه حل‌هایش چیه از نگاه اسلام لذا امیدوارم که زن در این کم وقت مختصر که شاید 45 منیت از شده باشه شاید 40 منیت من همین بس کافیه امیدوارم که ما شما عاشورا رو برای خود خود نمونه دست خیال کنید دیگر نکات چی انشاءالله سبا باز اینجا مده گفته که کمک نقدی برای آوارگان مردم ارزگان که توسط حمله طالبان مشکلات گرفتار است مو بعض اوقات همین میخوایم مو بعض اوقات از مسئله خود از مردم خبر هم نیست که مو بیا کمک کنیم از ارزگان چی کار تیر شد از فلان جایی که در منطقه طالبان حمله کرد چی کار شد هیچ خبر نداریم از حالات خبر نداریم چرا خبر نداریم چون الگوی اسمو من اینقدر در شهوترانی و شهوت پرستی مبتلا کرده که جوان هم نه اینستاگرام بگیم نه فیسبوک بگیم فقط گانا و دانس و میوزیک و اسپورتس وغیره دیگر نیه که دوخ کنه یه روز باید بیزیم که پولیتیکس رو بزنیم یه روز باید اخبارهای افغانستان توخین کالمها رو نگاه کنیم سیاسی تحلیل ها رو توخین دستیه ها رو توخین که در منطقه شما در عالم جامعه شما چی مسائل هست و تو چی کار میتونی از دست از تو چی پورایه امیدوار که این چیزها را از این بنده حقیر که پراکنده گفتی من زانی من از ما قبول کنیم و عملی طور پر ما شما از این ویل ها و مجالس ها ما استفاده کنیم یک صلوات دیگه بخوان محمد و خب 40 امروز بود ماه مسئله برای مصیبت هم سنگین از ظالمان 40 که امروز بود و متاسفانه بودی افسوس بودی یا خوشبختانه بودی خوشبختانه گفته نمیتونیم که روز 40 در روایات بسیار تاکید شده که ما شما در روز 40 غافل هستیم چند نفر از ما زیارت 40 نخوانده باشیم چند نفر یکی از نشانی های مومن زیارت 40 مو قدر مبتلا شدیم به دنیا پرستی و در کار و بار خو که در سال 2 روز 40 و عاشورا مایم عاشورا خو بهرحال چون که بزرگیشی کم زیادتر مو برنشی مطلب برادران مایم حسین من در جلوس عاشورا لیکن 40 چقدر غریب و چقدر بی‌تفاوت شدیم که 40 ما باید روز سنده باید برگزار کنیم امروز روز 40 که او بزرگی و او بوهدی و او مصیبتی که انسان در روز 40 باید درک کنه او رو شما از خاطر دنیا پرستی خو از خاطر مادی مسائل خو نمیتونیم چقدر ما شما از من این جای فکره چقدر ما شما مبتلا هستیم در مشکلات اجتماعی خود حتی که اگر مردیم و کس مره باید بیری یک هفته 2 هفته در مری سرخانه بیری که روز اتوار شما بری دفن کنیم وای هست برای ما شما که ما شما در این بدبختی ها در نظر از ما مبتلا شدیم بدبختی است از من بدبختیه مرده بیچاره یک هفته باید پیش ندم سرخانه باشه که ما از کار فارغ شدیم که چون که اینجا چوتی میلاو نمیشه و پیسه دیاری روز مور است دیاری روز است که من مور روح یه چقدر در عذاب است باید صبر کنیم روزی هفته و اتوار که بیچاره را بریم در غربت را باید دفن کنیم این روز 40 بزرگ روز بود خبر هست که عزیزانی من مصیبت چی مصیبت بود ما
میخوایم از این قصه آغاز کنیم مصیبت را در دل همه روشن. وقتی یکی از بزرگوارا برادر عزیز ما در گویجه شهید شد. خانه‌اش بود در قم ایران بود. شهید شد. موزنا که پیشتر آمدی در قم بس شنیدی که اینها هم خانواده‌اش هم در قم زندگی می‌کردن. و بعد نامش نمی‌گم باز برادران شاید خبر باشه. اطلاع پیدا کردم که خانواده شهید هم در خانه خوز گویجه پسند در قم. ما رفتم اونها تقریبا رسیده بود. رسیدم چنانی گریه در خانه عجیب. بابا اینا چرا گریه می‌کنه در زیاد؟ فهمیدم. واقعا چرا گریه نکنه؟ خب دوره یک ماه پیش یک جوان را گیرشی بود. جوان گیرشی بودک دمزی خانه بود. نان بخوردن، دسترخوان جای بودن. لیکن یک وقت که آپس در خانه خونده موجود نیه. برای او فکری چقدر سختی داشته باشه. و خصوصا برای دخترش. که بابیش یک ماه پیش بود ولی موجود نیه. گریه می‌کردن، تمام گریه کرد. دیگر نفر آمد، دیگر زنها آمدن. مو هم از بس که دیم غمگین شد که از نه ساعت مو گریه کردیم. که سخت از زنی من. اسیرای کربلا قافله تباشده ابا عبدالله علیه السلام امروز که در مدینه رسید همین صورت حال بود. همین مشکلات بود. شما تصور کردید زنی من. فقط دبری 2 ماه کریم ماه یا دمی کم مدت حضرت زینب کبرا وقتی که از مدینه رهی شده بود دبری هر زلجناه دبری هر اسبی که یا علی اکبر سوار بود یا حضرت عباس سوار بود علم سبز گرفته بودن دمی قافله رهی بودن. امروزی که در مدینه میرسه امروز علم سیاه گرفتن اسب را شترها را سیاه پوش کردن. و وقتی که حضرت زینب کبرا سلام الله علیها را و این اسرا را حضرت ام یزید اینا را آزاد منن شترها را مهملها را آماده منن که باید برای مهملها بریم. امی که حضرت زینب مای برای مهمل میخواه برای شترها بیشنن روک منه تمام بیار امام سجاد را سلام ازنه فرزندم امام وقت این شترها را که قدر سجاو کده مهملها را که زده اینها را بگی نزن ما زاده عرصکم برو مهملها را و شترها را سیاه پوش کن باید سیاه بندازی عزو بانچون از نانی من علمها پرچم سیاه علم سیاه کنیم علم سیاه شد و در این مدت از نانی من در این دورانی که اینها میخواستن آپس باید امام سجاد از یزید بود تمامی سامان از رو بیدی تمامی سامانت لیکن یک چیز منده بود کدام چیز بود گفت که ای یزید یک چیز منده چیه گفت لباسی پاره بیدر مرمیدی لباسی که شما قرم حد در غارت کردن غارت بودی یک دو بیاری مصیبت عزیزم برادرم اینا بیاره بیشین یا یک دو بیشین مصیبت شد یا بیشین از اومد کنم در روزی پس این وقت مصیبت میخواهد که ابا عبدالله علیه السلام رایی قافله را میخواست باید گفت اون لباس را بیدی از اون لباسی پاره را بیدیم که بیدر مرشمو حتی لباس شرم کچی او را بغارت بود خلاصه از زن من اهل بیت امروز در مدینه داخل شد اهل بیت علیه السلام در مدینه داخل شد قافله تبا شده اهل بیت علیه السلام مقامات توجه گیر زن من که گفتم چنانی که قصه شهیر را گفتم هر کسی که در خانه خو واپس میاد از من یاد کنه در منی کتابی از این مقتل نوشتنیه که چی جزئیات باشه و زینب کبرا چیکار کرد لیکن انسان همیقدر حد زده میتونه همیقدر متوجهش نمیتونه که وقتی این قافله در مدینه رسید ناله و فغان بلند شد چرا زنی من چونکه وقتی قافله رهی شده بود علمدار موجود بود حضرت عباس موجود بود امام حسین موجود بود علی اکبر جوان شبیه
پیامبر اکرم موجود بود این بازمدن در مدینه داخل میشن کسی هم موجود نیه کس هم موجود نیه سوای امام سجاد دیگه مرد وجود نداره اهل مدینه را باور کن عزیزان من اهل مدینه تمام دیر در دیوار را سیاپوش کردن و مصیبت ها بلند شد از هر طرف و محمد از هر طرف بلند شد گریه و فغان عزاداری از هر طرف بلند شد الله یا حضرت زینب کبرا سلام الله علیها کنار قبر جدش رسول اسلام نعره بلند کرد دارایان یا جده اینی ناعیتون الیک اخی الحسین ای جد بزرگوار آمدم تو را خبر شهادت حسینم برادرم را بدم در روایت دیگر از دارم زینب کبرا به طرف جنت البقی در جنت البقی قبرستان بقی فریاد میزنند و هم باکون ینادون یا جدنا قتلوا حسینا بارض کربلا فریاد میزد ای جد بزرگوار حسین به سرزمین کربلا به سرزمین کربلا به شهادت رسید افاطمه لو ندرت الى سبايا بناتك في البلاد مشددنا فلو تعامت حياتك لم تزال الى يوم القيامه تدوني تدو بنا اي فاطمه اي مادر فاطمه ببن قابل حسین آمد ای فاطمه ای غمگسار کاش میبودی در سرزمین کربلا میدیدی فرزندت را از بروی جنازش دوان کردن الا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء پروردگار خلیل عبادت را از ما بکرمت قبول بفرما مشکلات جمله مومنین و مومنات مشکلات اهل جمع مشکلات بانی مجلس برادران که زحمت میشن مشکلاتشان را حل بفرما پروردگار اموات ما را ببخش و بیامرز قرض مقروضین از خزانه غیبی ادا بفرما پروردگار مسافرین اسلام مسافرایی که در راه هستند بخیر و عافیت به منزل مقصود شان برسان اتحاد